رسیدین این کارو ببینید یا یکی باشه که به من پول خانم بالتو طبقه مانتو بالتو خانم بالتو طبقه برو اونجا وایسا مرسه که کسی به در آقا مهدی عکس داخل یا بهتره؟ نه داخل هم میگیرم الان تنهایی بگیرم میخواد باید نه فقط عکس اینا میگیریم یا دادم؟ عکس دوربین نداره خودتون بخورید عکس بیا من میخوای عکس بدم 150 تا میگیرم مسجد حالا آخر
Evet. Onu konuşarsan ben edeyim. Hamburger o bandari o falafel nemiتونیم برگر اونم
بلال در مالی همین چند تا نه